رضا میگم حرفامو، آخه بهتر میدونه دردامم. 40 نزدیکه و آشوبم، میشه آقا بزنی امضامو. اگه مردم چی؟ اگه قبل 40 چشامو بستم چی؟ اگه مردم چی؟ همه رفتن بس من که دل شکستم چی؟ اگه مردم چی؟ اشکامو ببین، من فقط یه کربلا ازت میخوام، همین اشکامو ببین. نکنه دوباره جا بمونم 40، نکنه دوباره جا بمونم 40. یه حرم فقط رفیق با معرفت، یه حرم فقط رفیق با معرفت، یه حرم فقط رفیق با معرفت. به رقیه میگم از جا موندن، آخه جا موندن و درکش کردم. کاش منو تو کربلا خاک کنن، حیف آدم از حرم برگرده. دل واموندم بیقرار از همون سالی که جا موندم. اگه دل خونم اصلا بس که یک کنج از حرمو خوندم. خستم بس که یک کنج از حرمو خوندم. یک کنج از حرم بهم جا بده، دلم تنگته خدا شاهده. هوای حرم هوای بهشت، بریم کربلا به جای بهشت. یه حرم فقط، یه حرم فقط رفیق با معرفت، یه حرم فقط رفیق با معرفت، یه حرم فقط رفیق با